سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگیتون در سراسر جهان خوب و خوش باشید و منتظر ادامه برنامه‌مون. در جلسه قبل ما صحبت از زنجیره بافی در قالی بافی کردیم و اونو توضیح دادیم، عملی انجام دادیم و قول دادیم که این جلسه به بحث شیرین گلیم بافی بپردازیم. گلیم بافی در قالی بافی ترکی بر دو نوع هستش، یکی گلیم صوف و دیگری گلیم کرباس که ما اینجا به گلیم صوف میپردازیم. علاوه بر اون دار و زنجیره‌ای که زدیم، ما امروز یه سیخ پودکشی لازم داریم، یه پود ظریف و یه پود ضخیم. من امروز برای اینکه نخش کاملا رنگش تیره باشه از یه نخ قرقره کمک گرفتم که پود ظریف رو کاملا بهتون نشون بدم، ولی اگر فراموش کردین که پود ظریف چیه میتونید به اون بخش از ویدئومون که در مورد ابزار قالی بافی هست مراجعه کرده و متوجه بشید که پود ظریف چیه. من میرم اون طرف، شروع میکنم کارمو و شما محبت میکنید، لایک و سابسکرایب رو میزنید و انرژی میدید. متشکرم. خب دوستان، میریم که گلیم بافی صوف رو با هم تمرین کنیم. برای گلیم بافی صوف گفتیم یه رج پود ظریف و یه رج پود ضخیم احتیاج داریم. اونجا پود ضخیم رو من معرفی کردم، ولی خیلی ها ترجیح میدن با همین نخ چله‌ای که به اصطلاح شروع کردن به چله زدن همون ها رو استفاده کنم برای گلیم بافی صوفشون. ما هم همین کار رو میکنیم. برای این کار ابتدا میایم تمام نخهای تارهای زیر رو برمیداریم، یکی در میان. اولی رو رها میکنیم از رو، دومی رو از پایین برمیداریم، سومی رو رها میکنیم، چهارمی رو برمیداریم. فقط برای اولین رج این کار رو میکنیم. رج‌های بعدی از همون پایین انجام میدیم. دقت کنید، حساسیت قضیه مثل همیشه بالاه، باید یکی در میان انجام بشه، اشتباه نشه. برای اینکه خودتون رو چک کنید هر دفعه میبرید بالا یه مقدار یا پایین، اون ضربدری رو نگاه میکنید که ببینید درسته یا نه. در مناطق مختلف گلیم بافی ها رو روش کارهای دیگه هم انجام میدن. بعضی یه مقدار از بافت فرش روی تیکایی رو انجام میدن، بعضی ها با خود نخهایی که خامه‌هایی که قراره که ببافن با اونا میگیرن، به جای پود ضخیم استفاده میکنن. هر جای روشی داره. این الان ساده ترین حالتشه. خب این الان تمام نخهای تارهای زیر رو برداشتیم و چیکار میکنیم؟ این پود سیخ پودکشی رو که نوکش یه حالت قلاب مانند داره، اینو دو حالت حلقه میکنیم، میذاریم توی اون قلابه و از لای چله ها رد میکنیم، میاریمش پایین و با دفعه میکوبیمش. خب نوبت پود ظریفه. پود ظریف هم دستمون رو میذاریم، دقت کنید، دستمون رو میذاریم بین تارهای زیر و رو و با انگشتمون اینو در میاریم. حتی برای کارهایی که ارزش پهنه میشه این کارو هر تیکه تیکه این کار رو انجام داد. یا اگه نه، بعضی ها میخوان یک سره انجام بدن، سیخ پودکشی رو میذارن و این نخ رو به قلابش گیر میدن. این هم یه روش دیگه. پود ظریف یه ظرافت هایی داره که اگر دقت نشه باعث جمع شدگی کارتون میشه.
حالا میگین یعنی چی؟ یعنی شما همینجور بخواین اینو اینطوری بکوبین بدون هیچ محاسبه‌ای، اینجا این زیر کشیده میشه، تارها و هم جمع میشه و در یه فاصله یه دفعه میبینین که عرضتون اگر 5-6 سانتی بود یهو میشه 4.5، همینطور میره بالا و جمع میشه. این برای جلوگیری از این که شما این اتفاق برای این کار نیفته، ببینید این باید خیلی آرام تا اینجا میاد، بعد اینجا یه مقاومتی هست با دفعه و این 2 ستای اول شونه هاش خیلی آروم. دفعه رو هم که بهتون گفتم چجوری دست میگیرید، 4 تا رو اون دستش رو 4 تا یا انگشت شستتون رو اینجا میذارید یا اینکه نه هر اون قسمتش حالا خیلی مهم نیست و آروم با این 2 ستای شونه اولش سعی میکنید هدایت کنید پود ظریف رو بین چله ها. از این طرف این دست هم خیلی نقش مهمی داره، در واقع هدایت میکنه و در شلوسف شدن این کار نقش مهمی داره. عده‌ای از اساتید میگن اگر یک کمی شل باشه خیلی بهتر از اینه که یک کمی سفت باشه. پس دستتون رو یک مقدار کوچولو شل بگیرید، چون سفت بودن عوارض بیشتری داره. نگاه کنید این الان روی پود ضخیم ما نشسته. این قسمت رو میبردیم، دوباره پود ضخیم رو به کار میبریم. این دفعه پود ضخیم رو الان دیگه وقتی پود ظریف رو زدیم کاملا مشخصه که ما چه چله هایی رو باید، چه تارهایی رو باید برداریم. نگاه کنید الان این زیر پود ظریف رنگ دیگه برداشتم که کاملا نشون بدم به شما. در حالت عادی شما بهتره که این گلیم بافیای اینجا رو هم رنگ خود نخ چله بگیرید که رنگ روشن بگیرید که تو ذوق نزنه. ولی الان من خواستم به شما نشون بدم تمام تارهایی که توسط پود ظریف نشونه گذاری شده اونا رو برمیداریم. این نوک سیخ پودکشی رو حالت مایل کنید، این به راحتی از بین چله ها رد میشه. هرچی مقدار هم که شما بالاتر میره کارتون راحت تر این اتفاق میافته. این هم آخرش میذاریم روی قلاب و میکشیم این طرف. اینو هم زیاد نمیکشیم، خیلی معمولی میکشید که اون داخل لابلای چله ها ورم نکنه. در این حد کفایت میکنه. دوباره پود ظریف. معمولا میزان پود ظریف و ضخیم، یعنی میزان این گلیمی که میزنیم ما حدود برای کارهای کوچیکتر حدود 1 سانت 1 سانت و نیمه و هرچه کار بزرگتر میشه یه مقدار به طولش اضافه میشه. بعضی تا 3-4 سانت هم هستن. رد میکنیم. شما از راست به چپ یا از چپ به راست هیچ فرقی نمیکنه که بخواید انجام بدید. خب ما الان 2 رج پود ضخیم و پود ظریف رو زدیم.
این برای زمانی هستش که شما بخواید به این شکل شیرازه کارتون رو شیرازه منفصل بزنید. یعنی اینکه خیلی وقتا پیش میاد برای خیلی از تابلو فرش ها و یا کارهای اختیاریه، در واقع دوست دارن که شیرازهشون منفصل باشه که زمانی که پرداخت میشه دوباره بهشون این قسمت شیرازه دوخته میشه، یا حتی کارهای کوچیک هم بعدا میشینن شیرازه‌اشو وصل میکنن. ولی معمولا برای کارهایی که ابعادش کوچیکه بهتره که شیرازه منفصل باشه و با دقت انجام بشه. الان ما میریم که شیرازه منفصل رو با هم کار کنیم. خب دوستان، وقتی که قرار باشه که ما گلیم بافی صوف انجام بدیم و با شیرازه یا کناره های متصل به این شکل، شما ابتدا چند دور ابتدای کار میپیچید و از چند تا رد میکنید. پود ضخیم و میذاریدش پایین، انتهاش رو کاملا با این قسمت تیز قلابتون میبرید. بعد شروع میکنید به همون کاری که در رابطه با شیرازه منفصل انجام دادیم و ما یکی در میون تارهای زیر رو میاریم رو و پود ضخیممون رو ازش رد میکنیم. روش کار همونه، فقط اون قسمتی که به شیرازه مربوط میشه شما باید دقت کنید که هم پود ضخیم و هم پود نازک رو از قسمت شیرازه رد کنید، وگرنه اون شیرازه، اون جفت تارهایی که برای شیرازه گذاشتیم اصلا جدا میشه از قالی، بایستی ازش رد بشه و کنارهای قالی رو استحکام ببخشه. خب اینجا میبینیم که یک درمیون شده. اینجا ما الان این قسمت دیگه پود ضخیممون نمیتونیم اینجا بذاریم و ردش کنیم. پس چیکار میکنیم؟ از انتهای سیخ پودکشی از اون سوراخی که وجود داره استفاده میکنیم و اینو رد میکنیم به همین راحتی. فقط این قسمت رو دقت کنید این پایین که خیلی آروم رد کنید، نکشید که باعث جمع شدگی چله هاتون بشه. فقط در یه حدی کنترل کنید که این وسط حالت قلمبه نشه. این از این. حالا پود ظریف رو رد میکنیم. این انتهاش این طرفه، پود ظریف رو یه طوری بذارید که انتهاش این طرف باشه. خب حالا از اینجا دستمون رو میذاریم یا با سیخ پودکشی یا دستمون، هیچ فرقی نمیکنه. این رو هم از چند تا تار رو بر میداریم، میذاریم توش که کیپ بشه اینجا. بعداً هم میتونیم این کار رو انجام بدیم، الان هم میتونیم.
حالا خیلی آروم شروع میکنیم با همون 2 تا ستای اول شروع به زدن میکنیم. به علت اینکه من عادت دارم همیشه از اون سمت انجام بدم، این طرف یک کمی برای من مشکله. البته خب تکرار کنم عادت میشه. برای همین من شیرازه متصل رو خیلی علاقه‌مند نیستم. خب اینو اینجا میباریم. این الان یه ردیف زده شد. خب برای اینکه بهش شیرازه داده باشیم، این قسمت میپیچیم دور تار، دور این جفتار میپیچیم. بعد از هر بار دوباره نوبت پود ضخیم شد. پود ضخیم رو این دفعه دیگه نمیریم از این بالا برداریم. این زیر رو نگاه کنید، تمام این تارهایی رو که توسط پود ظریف نشونه گذاری کردیم نشونه خوبیه. این سیخ پودکشی رو مایل میکنیم و از بین اون تارها، اون تارهایی رو که رو هستن ظاهرا میبینیم و توسط پود ظریف مشخص شدن، اون تارها رو برمیداریم. اگر هم یه وقت اون تارهای رو اون زیریا اومدن بالا، با ناخن خودمون جابجاش میکنیم، سریع درست میشه. بعد از چند رج کاملا دستتون میاد که چه کار کنید. گفتیم که تار آخر رو هم حتی برمیداریم. میذاریم نوکش و ازش رد کنیم و اینجا هم با احتیاط تمام میاریم که اینجا کشیده نشه. الان پود ظریفمون رو از این طرف باید ببریم. میبریم اون طرف و توسط این شونه ها 2 تا ستای اولش خیلی هنرمندانه هدایت میکنیم. نگاه کنید الان خیلی قشنگ روی کار نشست. دوباره میایم از اینجا دور بسته به ارتفاع کارمون داره. دوباره می‌بینیم که خیلی سریع با این حرکت ها راه خودش رو بین تارها پیدا میکنه و هر جام که بدقلقی کرد چیکار میکنیم؟ با ناخنمون هدایت میکنیم. باز میذاریم انتهای سیخ پودکشی و خیلی آروم روی شما اینطوری نگیرین چون الان کار کوچیکه، من اینطوری انجام میدم. خب الان باید پود ظریف رو رد کنیم از این بالا بین تارها و با این دست نگاه میکنیم. خیلی آروم، هیچ عجله‌ای نداریم.
هر جایی احساس کردید داره شل یا سفت میشه توسط همین دندون‌ها یکم بالا بکشید یا اینکه با ناخوناتون یکم جا و جا کنید پشت ناخونتون. البته این سر جای خودش میشینه. خب الان این شیرازه متصل بود. در واقع اینجا کناره های کارتون کاملا صاف و تمیز تا بالا پیش میره، به شرط اینکه شما کشیدگی دستتون رو به اندازه کافی داشته باشید. الان اگر دقت کنید همه سر جای خودشون هستن، خیلی هم زیبا. خب این الان کار زنجیر بافی و گلیم بافی انجام شد و آماده است برای بافت بر اساس حالا نقشه‌ای که قراره روش پیاده بشه. دوستانی هم که تازه به ما پیوستن محبت کنن از ابتدای کانال اون ویدیوهای اولیه رو ببینن، با ابزارش آشنا بشن، اسمشون رو بدونن که چیه و با ما همراه بشن و ضمن اینکه لذت میبرن از کار، یه هنری هم یاد میگیرن و ترویج میکنن. ممنونم از اینکه ما رو پیگیر هستید. در کامنت ها بنویسید از کدوم شهر هستید، چیکار میکنید، چقدر رضایت دارید. اگر راضی هستید لطفاً لایک رو فراموش نکنید. سابسکرایب که خیلی وقت کردید. مرسی از شما.